شما هم احتمالا مثل من در چند روز اخیر دعوای بین سامانه پهلوی رو شاهدش بودید. دیدید که چطور مشاور رضا پهلوی حمله میکنه به صبا بختیاری و چطور بقیه اطرافیانش شروع میکنن درگیری با عده دیگر و خلاصه جنگ سختی از سوی سامانه پهلوی قبل از اینکه علیه جمهوری اسلامی پیش برده بشه، مثل تمام این سالها در وهله اول علیه همه دیگرانی که احیانا به اینها نقدی داشته باشن رو آغاز کردن. به این موضوع میپردازم، به اینکه چرا صبا بختیاری چنین مورد کین و نفرت این سامانه قرار میگیره و چی میشه که ایرج مصداقی به وحید بهمن میگه هوادار قاسم سلیمانی، نزدیک به سپاه و طرفدار جمهوری اسلامی، و وحید بهمن یا وحید رنجبری ایرج مصداقی رو متهم به دفاع از صدام در حمله به ایران و خلاصه خیلی چیزهای دیگه میکنه و در نهایت بهش میگه بیشرفترین جاندار روی کره خاکی هستی اگر ثابت نکنی که من آن چیزهایی که تو میگویی هستم. شادی امین هستم. در ولتاژک این هفته به این سوال پاسخ خواهم داد که انگیزه های پشت پرده درگیری بین هواداران سامانه پهلوی و مشاورینش با یکدیگر چیست و خود رضا پهلوی جایگاهش در این ماجرا کجاست. ماجرا از اونجایی شروع شد که پروژه شکوفایی ایران رونمایی شد. پروژه شکوفایی ایران رو که مدت‌ها بود اینها به زبان انگلیسی برای سرمایه‌داران غیر ایرانی ارائه داده بودن، اومدن و از طریق رسانه ملیشون من و تو برای ایرانی ها هم توضیحش بدن، به جامعه ایران بگن اگر ما بیایم سر کار چی منتظرتونه. بعداً به این پروژه برخورد خواهم کرد، بهش خواهم پرداخت در برنامه ولتاژ و در عین حال توضیح خواهم داد که این پروژه در صورتی که جدیش بگیریم و اساساً امکان اجرا داشته باشه در خدمت چه اهداف و چه سیستمی است میپردازم. اما در اینجا گذرا بگم که وقتی این پروژه عنوان شد انتقادات و نقدهای زیادی از سوی عده‌ای مطرح شد و اینها رو در حد پروژه دانشگاهی ازش اسم بردن و البته هواداران پهلوی این نوع نقدها رو بر نمیتابند و ادعا کردن که اینها همه داره برای تخریب پروژه شکوفایی عنوان میشه. اما یکی از توییت هایی که در این نقدها مهم بود توییت صبا بختیاری بود که نوشت شما که دارید پروژه شکوفایی میدید، میخواید در آینده ایران همه مردم رو خوشبخت کنید. همین امروز در واقع لب کلامش این بود که منی که خانوادم هزینه دادن، صبا بختیاری عمه پویا بختیاری زنده یاد از کشته شدگان آبان 98 هست که پدرش منوچهر بختیاری همچنان در زندانه و مادرش به همچنین، و پیشم بعد از یک مرخصی کوتاه مجدداً به زندان بازگشته. همه میدونیم که بسیاری از خانواده ها و یا آسیب دیدگان جنبش های گوناگون در سالهای اخیر تونستن از حمایت فعالین حقوق بشر یا فعالین سیاسی در کشورهای گوناگون بهره مند بشن و در یه حد محدودی از این کمک ها بتونن استفاده بکنن، به کشور امن بیان و بتونن زندگیشون رو در یک آرامش نسبی ادامه بدن. صبا بختیاری هم از این مقوله جدا نبوده. او به دبی رفته و در اونجا با طبیعتاً آنطور که خود خانواده صبا میگن به دلیل نزدیکیشون به رضا پهلوی و افکار او به اونها، به مشاورین رضا پهلوی نامه میده و تقاضای کمک برای انتقال به یک کشور امن میکنه. پاسخهایی که به او داده میشه به نظر میاد کمی از سر باز کردنی بوده و این رو وصلش میکنن به یک آدمی در یک کشور دیگه‌ای و بهش میگن که خلاصه به کارهای این خانم صبا رسیدگی کنید و این خانم صبا هم براش یه بار $2000 میفرستن که خود خانم صبا بختیاری میگه من براشون نوشتم که من مستمند نیستم، نیازی به پول ندارم، بلکه میخوام به یک کشور امن منتقل بشم. این توییت صبا بختیاری بی پاسخ نموند. امیرحسین اعتمادی به جای اینکه بگه بله ما به عنوان مشاورین شاهزاده به شما میگیم شما اینو گفتی، اینو ما کردیم، این نشد، این شد، میره از جایی که بهش دسترسی داره، تحت اختیارش هست
و همه ما میدونیم که این تیم رضا پهلوی در واقع به نوعی پیشبرنده تمام این کمپین ها یا فعالیت های رضا پهلوی بودن و رضا پهلوی بسیار خوشنود است از داشتن این تیم، چون با چنین تیمی تونسته امروز یه حزب ایران نوین درست کردن، نفتی درست کردن، بودجه میگیرن، پول میگیرن و به هم محتاجن. اونها به اسم این محتاجن، این به این فعالیت های اینا و اینکه به شکل براش مصاحبه جور کنن، براش کنفرانس جور کنن، سفرهاشو همراهی بکنن، سفر براش جور کنن، دیدار براش جور کنن و به هر رو آنچه که در این 46 سال نه قادر بوده، نه تواناییشو داشته، نمیخوام از واژه‌های دیگه استفاده کنم، و نه خواستشو داشته امروز در اوج خیزش مردم طبیعتا این انگیزه خدای ایران شدن او رو هم در بر گرفته و اینها از این انگیزه دارن استفاده میکنن و نزدیک شدن و دارن در واقع مشترکاً پروژه قدرتگیری رو با هم پیش میبرن برای آزادی ایران و مردم ایران و غیره. اینها حرفایی است که بعداً بهش خواهم پرداخت در وقتی که بحث پروژه شکوفایی ایران میکنم. باشه، جواب صبا بختیاری رو میره امیرحسین اعتمادی از اکانت یا در واقع حساب کاربری رضا پهلوی کامیونیکیشن یا دفتر روابط عمومی رضا پهلوی میده و اونجا به صبا بختیاری بسیار تند میگه که شما تماس گرفتیم به شما بعد از چندین بار در توییت در پاسخی که به نظر من بسیار بروتال هست. اگر از طرف رضا پهلوی داره داده میشه، از طرف به اصطلاح رهبر یه بخشی از این اپوزیسیون یا به اصطلاح کسی که خیلی قرار است انسان مدار و همه ایرانیان را دوست داشته باشد، هر ایرانی با هر مسلکی از هر ده و روستایی زیر چتر او میتواند امنیت را تجربه بکند، صبا بختیاری که خانوادهش در این سالها دائم در این 5 سال گذشته به ویژه دائم با از طرف جمهوری اسلامی تحت فشار بودن، ببینید چه برخوردی میکنه و میدونیم که این چیز نوعی نیست که آسیب دیدگان بیان و از سازمان‌ها یا نهادهای گوناگون کمک بخوان برای اینکه بتونن به کشور هم منتقل بشن. خب جوابی که میدن بسیار توهین‌آمیز و تحقیرآمیز هست و مطرح میکنه که بله برای ایشون پرونده‌ای برای بررسی ویزای بشردوستانه در وزارت خارجه آمریکا باز شد. آنچه که صبا بختیاری میگه اگه این پرونده باز شده اسنادش رو به منم بدید، من تکلیفمو بفهمم بدونم اینجا باید چه بکنم، و اینها چیزی ارائه نمیدن. در این جوابیه باز دوباره روی این تاکید میشه و میگن که پس از در پاسخ به درخواست‌های مکرر ایشان، یعنی اکانت رضا پهلوی کامیونیکیشن که وحید بهمن میگه زیر نظر خود رضا پهلوی است، یعنی هر آنچه در اینجا نوشته میشه مسئولیتش با رضا پهلوی است و باید پاسخ بده. ایشون باید الان پاسخ بده که چگونه چنین ادعایی مطرح میشه. اینجا گفته میشه که در پاسخ به درخواست‌های مکرر ایشان برای دریافت کمک مالی، پس ایشون مکررن خواسته، یعنی شما همون دفعه اول که خواست رسیدگی نکردین. کسی که خانوادهش الان در زندانن شما رسیدگی نکنین ببینین اگر واقعا نیازمنده کمک کنین. بارها مکررن ایشون درخواست کرده و بعد نوشتین تا در حد توان به ایشان کمک کنن. با افراد نیکوکار تماس گرفتیم و مبالغی نیز به ایشان هدیه شد. این واقعا شرم‌آوره. شما این که میخواستین صندوق اتصالات کارگری هم بزنین، لطفا فردا میخواین راجع به هر کی هم که بهش پول بدین همینجوری برخورد کنین اگه یه نقد بهتون بکنه. برای کمک به یک نفر در دبی ببین چه جار جنجالی رو انداختین. و در ادامه میگین متاسفانه در ادامه رفتارهای توهین‌آمیز و طلبکارانه. خب اون فکر میکنه شما تو جای امنین، شما رهبری انقلاب قراره بکنین، شما دائم دارین با دانشگاه‌های گوناگون و متخصصین میشینین پا میشین.
دائم دارین با دولت آمریکا و بیبی و اینور و اونور میشین پا میشین، ادعا میکنین به دروغ که 80% مردم ایران در یه همه پرسی شما رو انتخاب کردن. کدوم همه پرسی؟ همه این ادعا رو میکنین، بعد یه کسی فکر میکنه لابد راست میگین دیگه. حتما کسی هستین شما، حتما دردتون درد مردم ایرانه و بهتون رجوع کرده. بعد این جواب شماست و در اولین درگیری هم میایین یه هم چیزایی رو علنی میکنین. تازه طرف خیلی با احترام به شما حرف زده. بدترین قسمت این بیانیه که به نظر من به درستی خانواده منوچهر بختیاری رو، خانواده پویا بختیاری رو وادار کرد که بیان بشینن در همان چینشی، یعنی روی همون مبلی و همون جوری ایستادنی که بارها این خانواده مجبور شدن بیانیه هاشون علیه جمهوری اسلامی رو از اونجا قرائت بکنن. وادارشون کردین بیستن و علیه شما بیانیه بدن. با صداقت میگن وقتی به مشکل برخورد به دلیل گرایش سیاسیون و نزدیکی سیاسیون به رضا پهلوی به مشاور ایشون رجوع کردیم. به نام ایران. من هستی بختیاری، عضوی از خانواده بختیاری، به اطلاع مردم عزیز ایران میرسانم که خواهرم صبا بختیاری 2.5 سال پیش با هزینه شخصی از کشور خارج شده و در کشور همسایه اقامت قانونی 2 ساله گرفت. متاسفانه پس از 1.5 سال با نزدیک شدن به اتمام اقامت و انقضای پاسپورت بران شدیم که از نیروهای سیاسی و حقوق بشری کمک بگیریم و به خاطر سمت و سوی سیاسیمان تنها راه درخواست از مشاوران جناب شاهزاده بود. تیم ایشان در جریان امور قرار گرفتند و اطمینان دادند که خواهرم را خارج می‌کنند. اما هر بار که پیگیر شدیم با جوابی کلی مواجه شدیم. با نزدیک شدن به اتمام اقامت درخواست مدارک از ثبت پرونده کردیم، اما هیچ مدرکی ارائه نشد. متاسفانه دریافتیم که اصلاً پرونده‌ای وجود ندارد و خواهرم در شرایط ناامن زیر تهدید و فشار به امان خدا رها شد. ما تلاش کردیم با فرستادن نامه‌ای به جناب شاهزاده ایشان را مطلع کرده و کمک بگیریم، اما متاسفانه پاسخی توهین‌آمیز و بیرحمانه دریافت کردیم. شانه خالی کردن و رها کردن مبارزی در شرایط حساس و ناامن پس از سالها مبارزه از خانواده‌ای دادخواه که نیاز به کمک دارد، امری نه غیر حرفه‌ای، نه غیر سیاسی، بلکه غیر انسانی است. صبا بختیاری اگر به دنبال گرین کارت آمریکا بود، از اول همان راه را انتخاب می‌کرد، نه اقامت قانونی با هزینه شخصی را. اکنون هم موج تخریب و فریب اذهان عمومی و دروغگویی مشاوران برای کوتاهی عامدانه خودشان، رد کردن مرزهای اخلاق، انسانیت و بیشرمانه است. تکلیف مشاوران که روشن است و کارنامهشان هویدا. اما این سوال خانواده بختیاری از شاهزاده رضا پهلوی است که چگونه اطراف و اطرافیان خود را نمی‌بیند. لذا خانواده بختیاری توهین، افترا و تخریب صبا بختیاری به جای عذرخواهی و دلجویی از ایشان را بی‌حرمتی به خانواده دادخواه و مبارزه بختیاری دانسته و این عمل شنیع و غیر انسانی را محکوم می‌کنیم. پاینده ایران. بعد یه عده اومدن میگن که درست نبود که از اکانت کاربری رضا پهلوی این حرفا زده شه. ایشون بالاتر از این چیزاست. مگه بیت رهبری خامنه‌ای جواب هر کسی رو میده؟ دقت میکنین؟ در واقع آقا رو پاک نگه دارین، دستش آلوده نشه. خب یا امیرحسین اعتمادی از اکانت کاربری خودش یه سیلی هم میزد. نهایتا همه میگفتن دور و بریاش بدن. چرا باید بیاریم از اکانت خود رضا پهلوی؟ نکنید این کارا رو. این توصیه یه دست. نمیگن کل قضیه ایراد داره، نمیگن نکنید این کارو با مردم، نمیگن این شیوه برخورد شما نشون میده در فردایی که قانونگذار باشید، مجری قانون باشید،
چه خواهید کرد؟ دستگاه انتظامی دستتون باشه. چه خواهید کرد؟ طلبکاری جرمه. طلبکار بوده، چیزی خواسته، مطالبه ای داشته. شما فردا اگه کسی طلبی بخواد هم بیاد تظاهراتی شرکت، شما این برخوش طلبکارانه و توهین‌آمیز بود، چون اومدن تو خیابون مثلا من گفتن مرگ بر شاه، برخوششون توهین‌آمیز باید زد. این حکمت این پاسخه. مشکل این نیست که کسانی دعوا با هم داشته باشن، که کسانی مدعی شون، که کسانی به دلیل رنجی که بردن حساسیت‌های بیشتر و صبر کمتری داشته باشن. بس این چیزا نیست. لحن نامه پاسخ امیرحسین اعتمادی که از اکانت کاربری زیر نظر رضا پهلوی داده شده، توجه کنید مسئولیتش مستقیما با رضا پهلوی است. آن پاسخه که بسیار بیرحمان است. ما دیده بودیم بگن مثلا نیکا رو، فکر نکنین اگه نیکا کشته شده مادرش هم همینه. نه، اینا با هم اختلاف داشتن، هر کی جای خودش بوده. ما دیده بودیم فردی که جان باخته است رو بگن با خانوادهش مقایسه نکنین، اختلافات نظر در خانواده ها هست. اما ندیده بودیم با یه آدم زنده رو تعریف بکنن که برگشتن نوشتن این اطلاعیه جهت شفاف سازی و پاسخ به پرسش های احتمالی منتشر می شود. از هم میهنان درخواست می شود که از ربط دادن این موضوع به جاویدنام پویا بختیاری و پدر مبارز و دادخواهش منوچهر بختیاری اکیداً خودداری کنند. به شما چه که از دهان منوچهر بختیاری هم حرف میزنید؟ خودش بلد موضع گیری کنه. فعلا که کل خانوادهش اومدن وایستادن جلوی دوربین و علیه شما حرف زدن. چه پاسخی دارین بدین؟ اینها کسایی که دل به شما داشتن. و جواب شما به اولین اعتراضی که به شما دارن اینه. حتی اگه این جواب رو پس بگیرید، حتی اگر کل خانواده بختیاری یا خانواده های دیگه بیان بگن نه این جواب خیلی هم خوب بود، حق ما بوده، با همه این اوصاف این جواب ثبت شده و شما نشون میدین که کجا ایستادین نسبت به مردم، نسبت به آزادی بیان، نسبت به حق آدم ها. این قدم ادعا میکنید شکوفایی ایران. آخه مگه یه سری لومپن با 4 کتاب نخونده میتونن از صحبت راجع به یه ملتی بکنن، اونم با تجربه تاریخی مثل ملت ایران؟ مگه شوخیه؟ تو کردستان تو هر کوچهش 10 آدم بسیار با لیاقت‌تر از شما داره روزمره مبارزه میکنه. همینطور در جاهای دیگه. کردستان رو میگم چون میدونم دردتون میاد و میدونم هست. این از این. اما یه اتفاق دیگه هم به موازات همین قضیه افتاده که خیلی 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 باعث تأسف و تأثر ملیگرایان شده. آقای ایرج مصداقی که معرف حضور همتون هست شورش کرده علیه سامانه. خب البته میدونستیم تحویلش نگرفتن. البته اخباری هست داله بر این که البته به ادعای وحید بهمن که ایرج مصداقی دعوت نشده به اون جلسه منظور گویا برنامه ارائه و رونمایی پروژه شکوفایی ایران هست یا اینکه تظاهرات واشنگتن. ما نمیدونیم. به هر شکل یک جایی گویا قرار بوده ایشون بره. وحید بهمن هم ناقص و غیر شفاف حرف میزنه و دعوای اینها از اونجا شروع میشه که ایرج مصداقی میاد در برنامه این لومپنی که باش مصاحبه میکنه، تا همشون هم
ماشاءالله یه تجربه و شناختی ازشون داریم که اصلا هیچ امیدی به این که اینها رو به عنوان افراد سیاسی قابل دارای فکر رو با فرهنگ ارزیابی بکنیم نیستن. به هم میفتن، همدیگر هم تقویت میکنن. در برنامه‌های روزانه‌ای که با مرتضی اسماعیل پور داره، یکی دیگه از این در واقع بوخچی‌ها یا شیپورچی‌های سامانه پهلوی، در اونجا نقدی میکنه گویا در این حد که پروژه شکوفایی یعنی چی و شکل اول باید سرنگون کرد، این چیزا جواب نمیده. مجاهدین هم سالا برنامه داشتن، برنامه‌های گوناگون ارائه داشتن و در این حد به خودش اجازه میده که زبون درازی بکنه. و البته فراموش نکنیم که مدت هاست هم داره میگه که شاهزاده خلاصه تکه، قطع و عباره ایشون تکه، هیچ کس رو نداریم در قطع و هر کی هم میخواد نشون بده حسن نیت داره باید سم و بک کنار پشت شاهزاده رضا پهلوی بیسته. این راهنمود ایشونه به بقیه جامعه. خودش اینجا نقضش میکنه، چون علیرغم اینکه بیش از 8 ساله که داره در هر برنامهش میگه اگه من مشاور شاهزاده بودم اینو میگفتم، اگه مشاور شاهزاده بودم اونو میگفتم، با وجود اینکه سینه چاکی خودش رو برای این شاهزاده اعلام کرده، اما درهای ورودی به قصر این شاهزاده نگهبانانی داره که ورود ایرج مصداقی به اون محوطه رو بسیار سخت کرده. چرا؟ چون اون نگهبانان که سعید قاسمی نژاد، علیرضا کیانی و امیرحسین اعتمادی هستند، به لحاظ تاریخی اساساً با تیپی مثل ایرج مصداقی آبشون توی جوب نمیره. ایرج مصداقی از ابتدا هوادار سازمانی بوده به اسم سازمان مجاهدین که علیه جمهوری اسلامی موضع داشته و سعید قاسمی نژاد و علیرضا کیانی و امیرحسین اعتمادی تا سال 92 برخیشون هنوز به اصلاحات امید داشتن و داشتن توی این چارچوب کار میکردن. یعنی گفتمان جمهوری اسلامی علیه مجاهدین به شدت توشون جا افتاده است، به شدت از همون واژه هم استفاده میکنن. نقدشون به سازمان مجاهدین و مناسباتش از یک موضع رادیکال نیست، از موضع دستگاه امنیتی جمهوری اسلامی است. برای همین اینها یک اختلاف حاد پدرکشتگی در جای دیگه با هم دارن، هرچند که مصداقی از اون مواضع سال هاست که گذر کرده و به عنوان یه فردی که به همه جهان و دنیا فوش میده شناخته شده است. اینها ایرج مصداقی رو میارن در برنامه هاشون، فیلم هاش رو علیه بقیه، علیه مسیح علی نژاد، علیه من، علیه ما، از من و همکارانم، علیه شادی صد دائم میذارن و طیف سلطنت ایرج مصداقی رو به عنوان عمو ایرج طرفدار شاهنشاه بسیار ازش استقبال کرده. اما ایرج مصداقی حد خودتو بدون. این اون پیامیه که سامانه پهلوی داره به ایرج مصداقی هم میده. چرا؟ به محض اینکه ایرج مصداقی این انتقاد رو مطرح کرد، سعید قاسمی نژاد اومد گفت میدونستیم که از این انتقادا مطرح میشه و اینا، ولی ما این جوابا رو در اینجاها دادیم و کسایی که تو عمرشون هم کاری نکردن ساکت باشن. ایرج مصداقی یه بار دیگه بهش برخورد. وحید بهمن هم البته اومد گفت کسایی که این حرفا رو میزنن میخوان پروژه شکوفایی به ثمر نرسه و در واقع دارن آب به آسیاب جمهوری اسلامی میریزن. و ایرج مصداقی خونش جوش اومد و مجبور شد علیرغم میلش بیاد و اینا رو، آنچه که همه ما میدونستیم و میدونیم راجبشون رو بیان بکنه. آقای وحید بهمن نوشته عده‌ای هم با ادعای ملیگرایی در حال حمله به پروژه شکوفایی هستند که تحت هدایت و نظارت مستقیم شاهزاده رضا پهلوی است، در حالی که خودشان هیچ کار و دستاوردی به جز سستی و قر و نق زدن نداشته و ندارند. اگر گوشه کاری را نمیگیرید از دست و پای میهن پرستار هم نکشید. من فکر میکنم یکی از کسانی که غلط زیادی کرده وحید بهمنه و حرفای گنده تر از دهنش زده. قبلا هم غلط‌های زیادی کرده بوده ها. قبل از من این موضوع رو بگم خدمتتون که این آقا که
مطرح کرده که اونایی که هیچ دستاوردی جز سستی و قر و نق زدن نداشتن. مدک من 25 جلد کتاب دارم، 3 جلد کتابم فردا داره در میاد. من دادگاه حمید نوری رو دارم. من سالیان سال تو بالاترین کمپین های سیاسی شرکت داشتم، تو پارلمان اروپا، توی نمیدونم سازمان ملل. بعد تو بیایی به من میگی که نمیدونم هیچ کاری نداشتم، هیچ دستاوردی نداشتم. برای که حالا اونم کی؟ کسی که تا دیروز برای موسوی شمشیر میزده، هنوز آگهیش هست برای زهرا رهنورد. کسی که از سیاست‌های رژیم تو سوریه دفاع میکرده، کسی که از قاسم سلیمانی دفاع میکرده، کسی که مردم رو فرا میخونده که به دوستداران قاسم سلیمانی حمله نکنید، کسی که هواپیمای اوکراینی سقوط کرده این داشته براش سینه میزده که دست نگه دارید انقدر نگید نمیدونم حمله فلان شده، انقدر نمیدونم رژیم زده، صبر کنید تا جعبه سیاه بیاد. آقا همه امریکا داره میگه، اروپا داره میگه، ماهواره ها دارن میگن، کشورهای دنیا دارن میگن زدن، این هنوز افتاده بود اونجا. حالا فکرشو بکنید کسی که تو تا همه چند وقت پیش تو روزنامه‌های توی رسانه‌های سپاه تصنیم و فارس مینوشته، چرا سکوت کرده بود تا حالا؟ چرا این آدم شفافیت سازی نمی کرد؟ چرا نمی آمد به مخاطبینش بگه که سعید قاسمی نژاد چی کار است، وحید بهمن چی کاره بوده، علیرضا کیانی از کدوم طبقه اومده، امیرحسین اعتمادی کیه؟ چرا نمی آمد اینا رو بگه؟ برای اینکه امید داشت که راش بدن، امید داشت که بیش از آن یک بار دیدار با رضا پهلوی در لابی یه هتل نصیبش بشه. بیش از اون میخواست. نه بازیش دادن نه خواهند داد. چرا؟ اونها به فرماندهان سپاه بیشتر اعتماد دارن، به مهدی نصیری بیشتر اعتماد دارن تا ایرج مصداقی. چون از دید اونا مهدی نصیری نیستش که 57یه، ایرج مصداقیه که 57یه. یک شکل کلی مد نظرم بود، چون فقط جناب مصداقی نبود، چند نفر دیگر هم بودن که خودشون رو ملیگرا میدونن، اما متاسفانه به جای نقد اصولی حمله کرده بودن، حالا به دلیل حسادت یا هر چیزی. این مشخصه بارزیه در جناب مصداقی. مثلا حذفش کرده بودن از برنامه واشنگتن، اسمشو خط زده بودن گویا قرار بوده حرف بزنه به دلیل حمایتش از حمله فرقه رجوی به ایران با همراهی صدام. خب داره حمایت میکنه، دفاع میکنه دیگه از اون عملیات فروغ جاویدان و بعد جنایت‌های فرقه رجوی و بعد این مزاحمین خلق. همواره دفاع کرده از سالهای حضور خودش در مجاهدین خلق و اینها، همواره دفاع کرده. به تازگی هم چندین بار از بحث حمله مجاهدین خلق در همراهی با صدام به ایران دفاع کرده بود. حالا به احتمال زیاد به همین دلیل برگزار کنندگان برنامه این آدم رو کنار گذاشتن از همون گرد همایی واشنگتن که جلوی کاخ سفید بود. یا مثلا شاید انتظار داشته که در این پروژه شکوفایی صندلی جایی بهش بدن، چون اصطلاحاً به ایشون خبر ندادن، اینجوری اون حسادتش بالا گرفته یا چی شده، شروع کرده به حمله تخریب. یعنی نقدی نبود، حمله و تخریب بود. به هر روی پس از این ماجراها گفتم مثلا مشخصا اسمی هم از شخصی من نبرده بودم، ایشون دیروز شروع کردن به عربده کشی، رسما عربده میزدن، قرمز شده بودن، عصبانی شده بودن، سرخ شده بودن، دندونهاشون رو به هم فشار میدادن و توهین و بعد فحاشی و تهمت‌های عجیب و غریب. دیروز هم گفتم بیشرفترین موجودات و جنبندگان این کره خاکی هستین اگر ثابت نکنی ادعاهایی که در مورد من کردی. و دقت کردین؟ در واقع ایرج مصداقی با این موازش از اینجا مانده از آنجا رانده است. متاسفم که همینجا اعلام کنم سامانه پهلوی با هر کسی که هر زمانی با یکی از این جریانات به قول اونها سه مفسد
وقتی میگن ملا چپی مجاهد، ملاشو کاری ندارن، اون برای اینه که آهنگش خوب در بیاد. تأکید روی چپی مجاهده. همینجا اعلام بکنم که ایرج مصداقی، شما هیچ شانسی برای ورود به این سامانه نداری، نخواهی داشت. میگن 10 درویش در یک بستر بخسبند، اما 2 پادشاه در یک اقلیم نگنجند. حکایت این دعوای امثال ایرج مصداقی با امثال وحید بهمن ها هستن. اینا متوجه شدن که دست بالای دست لومپنیسم خودشون بسیار است. ایرج مصداقی با یکی مثل خودش درگیر شده این بار، یک آدم بی‌آبروتر از خودش. مجموعه اینا همینه، غیر این نیست. ایرج مصداقی رفیق نظری علی حمیده، رفیق نظری سعید قاسمی نژاده، رفیق نظری امیرحسین اعتمادی و علیرضا کیانیه، رفیق نظری وحید بهمنه که امروز اومده افشاش میکنه که تا کی و چه دنبال امثال قاسم سلیمانی بوده. ایرج مصداقی باید گفت اشتباه کردی، اونا امثال تو لومپنای تشنه قدرت و ملیگرا البته زیاد دارن. برشک جمشید چالنگی هم وارد میشه و اونم میاد میگه اینا طرفدارای خوبی نیستن و کلن شاه سقوط کرد چون طرفدار خوب نداشت و با این تحلیلش علیه علیرضا کیانی و تیم شاهزادهشون سعید قاسمی نژاد، امیرحسین اعتمادی و غیره حرف میزنه و انتقاد میکنه. یعنی نمیشه که شما بگید دوران پدر بزرگ من رضا شاه نیست، اما اطرافیانتون عین میرغضب‌های قاجار باشن، عین میرغضب‌های قاجار باشن اطرافیان مورد اعتماد شما. ولی اطرافیان شما از آقای من اسم میبرم برای اینکه هستن، آقای اعتمادی یا بزرگلات گندلات اونها، آقای هاشمی نژاد هست چه هست، این طرز برخورده با مردم در یک قدمیه به سلابه کشیدن کسانی که انتقاد میکنن یا کسانی که حرف دارن یا کسانی که توقعی دارن بر اساس آنچه که شما آفریدید، که دیدم در ارتباط با خانم صبا بختیاری چون این گستاخانه و بی‌ادبانه برخورد کردن. هر درخواستی داشت، هر سخنی داشت. حرف من نوع رفتار با مردمان هست. پاسخ به این قضیه رو علیرضا کیانی با یه توییت میده و میاد تصویر منو میذاره کنار جمشید چالنگی و میگه که احتمالاً داری از شادی امین خط میگیری. خلاصش میگه آبرو هم چیزی نیست که یه روزه به دست بیاری، اعتبار و حیثیت، و خلاصه بره هوا. یعنی ما شما رو آن موقع که بخوایم بی‌آبرو میکنیم. هم به نظر میاد یه چیزایی از همدیگه دارن، همدیگه رو دارن تهدید میکنن به اینکه بی‌آبرو میکنن. و میگه داری از شادی امین خط میگیری. چرا من میام توی بازی برای اینها؟ به ایرج مصداقی هم داره خط میده نکن، ما با هم یه دشمن مشترک یاد نره داریم. شادی امین ببین تو هم برنامه‌ات بهش فوش میدی، این ما هم میدیم. ببین این دائم داره علیه رضا پهلوی حرف نکنید، دشمن شاد کن نشید. شادی امین الان خوشحاله. برای من این دعوا چه علنی بشه چه نشه بسیار روشنه که شما حفظ منافع شخصیتون برای به قدرت رسیدن براتون اصله. شما ساده ترین راه برای به قدرت رسیدن انتخاب کردید. مردم از شما هم البته عبور خواهند کرد.
ببینید از چقدر رهبران و از چقدر آدم هایی که روزی سر بودن و مردم اسمشون رو صدا می زدن تو خیابونا گذر کردن. شما که سهله، شما که سهله. تنها تأثیری که این دعواها بر جنبش آزادی‌خواهی میتونه داشته باشه این هستش که برای ما روشن میکنه که ما با یک مناسبات به شدت فرقه‌ای، به شدت فرد محور و به شدت رعیت منشانه روبروی هستیم. یعنی هرچی شما بهتر بله قربان بگی نزدیکتر میشی به شخص پادشاه و برای همین دعوا برای رسیدن به اون نقطه ثبات و اعتماد و نزدیکی دائم بیشتر و بیشتر خواهد شد. این وضعیتی است که در آینده هم در تو این افراد باهاش روبرو خواهیم بود. کما اینکه در دوره قبلم زمانی که نزدیک بود داشتن نزدیک می شدن به رضا پهلوی در بین خودشون یه تصفیه گنده‌ای کردن تا تعداد افراد رو کاهش بدن. این حنجره هایی که امروز علیه هم دارن عربده کشی میکنن مشترکاً با فحشای جنسی زنان رو عربده کشی کردن علیهشون تو برنامه هاشون و سکوت کردن مجریانشون. امروز حالا به جون هم افتادن. مهم نیست محتوای حرفای اینا چیه، مهم اینه که وقتی همدیگه رو حسابی له کردن، چون دعوا بر سر کیکه، دعوا بر سر نزدیکی به دیکتاتور اعظمه. چون شما هرچی به هسته سخت قدرت نزدیکتر باشی امنیتت برای اینکه در آینده به قدرت برسی بیشتره. این اون انگیزه است که پشت این دعوا وجود داره. اومدن حالا دعوا رو جمعش کنن. تو رو خدا نکنین و بسته و ما مردم بالاخره میخوایم نجات پیدا کنیم. امیدمون به شما 4-5 تا لومپنیه که در خواهش تا دیروز هم تقسیم کار خوبی کرده بودین. یه ده لومپن تازه سیاسی شده رو تو خیابونا ریخته بودین سر مردم. تو فضای مجازی هم که با اکانتای نامشخص و بی‌نام و نشان داشتین فوش میدادین. با نام و نشاناتون هم که میآمدن تئوریزش میکردن و 2 تا ضربه نهایی رو میزدن و هی حریفا رو از قدرت به در میکردیم، صحنه رو خالی میکردیم، نرگس محمدی رو له میکردیم، به مسیح علی نژاد فوش میدادیم. همه همکاری خیلی خوبی با هم داشتیم. نکنید، برگردیم سر همون ستینگ کارخونه، برگردیم به تنظیمات کارخونه. همه با هم علیه هر جنبنده‌ای که احیانا سلطنت طلب و هوادار رضا پهلوی نباشد، همه رو بی اعتبار کنید. برگردید تو همون ستینگ. کسانی هم که بعد چالنگی، البته اینم بگم، بعد چالنگی اومدش یه برنامه گذاشت گفتش که اطرافیان رضا پهلوی بدن. اینم یکی از اون تئوریاست دیگه. یه عده میگن خودش خوبه اطرافیانش بدن و این جمله آشنایی که برای ما تمام این سالها بوده. شاه خودش خوب بود، دور و بریاش بد بودن. هنوزم میگن یه عده. خمینی خودش خوب بود، دور و بریاش بد بودن. خامنه‌ای میخواست، دور و بریاش نکردن. در مورد رضا پهلوی هم هر جا ایرادی به این سامانه لامصبشون گرفته شد گفتن دور و بریاش بودن. گفتن صندوق اعتصاباتتون چی شد؟ صندوق اعتصاباتتون چی شد؟ هیچ کس صداش در نیامد، هیچ کس مسئول نبود. نسیم بهروز که میدونین کیه؟ این همونیه که تبلیغ میکرد بیاین به ترامپ رای بدین. یه مجموعه هم درست کرده بودن ایرانیان هوادار ترامپ و خلاصه همه این امیرحسین اعتمادی و دار و دستم اینو ریتوییت میکردن برنامه‌هاشو که خلاصه ایرانیان بیایم بریم به ترامپ رای بدیم که ترامپ بیاد و کمک کنه که جمهوری اسلامی رو بندازیم. دیگه تنهایی که نمیتونیم و بعد دیگه مجبوریم که از بیبی و ترامپ و این استفاده کنیم که خب حالا در عملم داریم میبینیم چی پیش رفته. برشک اتفاقی که افتاد این بودش که علیرضا کیانی نسیم بهروز رو ریتوییت میکنه. نسیم بهروز چی مینویسه؟ مینویسه پروژه شکوفایی ایران جمهوری اسلامی را ترسانده است. آن ایده حرکت از امید به باور، حرفش رضا پهلوی رو تکرار میکنه،
که شاهزاده در 2 سال اخیر بارها بر آن تاکید کردند، با رونمایی از این پروژه به صورت ملموس، قابل مشاهده و قابل درک در زمین واقعیت اجرا شد و این جمهوری اسلامی را ترسانده است. ما کنار شاهیم. پروژه شکوفایی ایران هشتگاشه بازنشرش میکنه و معنیش چیه؟ معنیش اینه که یک کسایی هستن، حالا ما نمیدونیم این کسا منظور ایشون کیان، ایرج مصداقی با جمهوری اسلامی و ناراحت شده، یا صبا بختیاری، یا کیو منظورشونه. به هر یه عده‌ای که عامل این دعوا هستن سر پروژه شکوفایی اینا از طرف جمهوری اسلامی هستن. این اون چیزیست که اینا آخر سر بهش میرسن. هر وقت کم میارن میبندن به جمهوری اسلامی و البته به کسی نمیگن که تا دیروز خودشون نظرشون راجع به جمهوری اسلامی چی بوده و به کسی نمیگن که همین امروز اگه ولشون کنی جمهوری های اسلامی کوچک درونشون چه میکنه داره با این جامعه. این اون دلایل پشت پرده این اتفاقات، جنگ قدرت بسیار بسیار حادی بین این آقایون هوادار وجود داره. این دعوا اوج میگیره. ببینید در اولین زمانی که آدم ها حس بکنن که آقا رضا اونقدر که باید تحویلشون نگرفته با هم در میفتن. خصلت دیکتاتوری اینه. نزدیکی به دیکتاتور به شما هویت میده. هر چقدر نزدیکتر باشی جات سفتره، امنیتت بیشتره. برای اینکه میدونیم اینو، میدونیم که دیکتاتوری حواسش به حفظ قدرت و نیروهای دور و بر و اصلی خودشه. و رضا پهلوی به امیرحسین اعتمادی همون قدری نیازمنده که امیرحسین اعتمادی به رضا پهلوی نیازمنده، نه کمتر نه بیشتر. مکانیزمی که در این مجموعه کارکرد داره این دعواها رو اساساً بین این افراد تولید میکنه، چون تمام داستان سر نزدیکی به رضا پهلوی است. او اینجا ایستاده و هر کی بیشتر و بهتر تقدیر بکنه ازشو، بله بله قربان بگه، بهش نزدیکتر میشه. این مناسبات این جنگ ها رو تو پایین ایجاد میکنه. اینها از رو سر و کول هم میخوان بالا برن که برسن به آقای اصلی. این ماشین خمینی بود از فرودگاه راه افتاد از مهرآباد به طرف بهشت زهرا، همینجور ملت میریختن ازش برن بالا، دست پاشون میشکست، خاکی میشدن، زیر دست پا میموندن، ولی انگیزه رسیدن به خمینی هلشون میداد که خطر بکنه. اینا هم همینه. اینا میخوان به اون هسته قدرت نزدیک شن، برای همین پاچه هم دیگر هم میگیرن، فردا دیگران هم واردش میشن. همشون سهم‌خواهی بیشتری دارند و خواهند کرد. آقای بهمن، این بار آخرت والله بالله بلایی سر در میارم تو فضای مجازی، نه توی سر بلند کنید، چون من تو ارومیه آدم زیاد دارم، تو تبریز زیاد آدم دارم، رسوات میکنم. برای اینکه اینها دارن این اپوزیسیون رو به لجن میکشن. این اپوزیسیون بازار تجارتی نیست. برای دیدن پادشاه نباید پول داد، نباید $900 $1000 پول داد تا بشه کنار پادشاه ایستاد، نباید صندلی و میز فروخت.